فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. در ابتدای برنامه ها گفتیم که دو واژه نیایش و ستایش دو جهت یک سکه هستند و با هم در ترکیبی قرار می گیرند که پرستش یا عبادت ما رو تعبیر کن هستند. مدح و ستایش پروردگار متعال و یاد او کردن گفتیم که دایره وسیعی رو داره که این دایره وسیع در برگیرنده تمام اون چیزی هست که مرتبط با الله متعال هست. ذکر الهی و ستودن الله متعال فقط با الفاظ محدد و معینی صورت نمیگیره، اگرچه که این الفاظ هم که بهش مفصلا خواهیم پرداخت ذکر الهی رو در بر داره و این الفاظ هم وسیع و گسترده مقام، جایگاه و الوهیت رب ذوالجلال رو توصیف کن هست. ولی اگر مرتبط با الله متعال نبوتی که از الله متعال نشأت گرفته هست، آخرتی که حاکمیت الله متعال رو بیانگر هست، حساب و کتاب و عقوبتی که باز هم کمال کبریا و پادشاهی رب ذوالجلال رو بیانگر هست، اطاعت و عبودیت پروردگار متعال و فرامین و دستورات دین الهی، همه اینها در قالب ذکر یا ستایش الله هست. در نتیجه ما هرچی از دین حق بگیم و در هر مجلسی که از دین الهی و از فرامین پروردگار متعال و از وظایف شرعی خودمون سخن بگیم، در واقع ذکر الهی کردیم و در واقع ستایش پروردگار متعال رو کردیم و گفتیم که به طور طبیعی ستایش پروردگار متعال یعنی مدح و وصف رب ذوالجلال و اون چه که شایسته مقام پروردگار متعال هست در انسان موجب وابستگی میشه و دلبستگی میشه که هرگاه از اون مرجع اساسی دور بمونیم احساس غربت و تنهایی خواهیم کرد. هرگاه فاصله گرفتیم احساس تنهایی خواهیم کرد. بر این اساس نیایش آغاز میشه که عرض نیاز نیست بلکه اظهار نیازمندی و فقر به درگاه پروردگار متعال هست. جامع‌ترین منبعی که برامون تعبیر حقیقی و جامع لفظی و معنوی ستایش و نیایش رو در بر داره آیات قرآن کریم هست و فرموده های رسول گرامی صلی الله علیه و سلم هست. بر این منوال در هر برنامه انشاءالله مجموعی از آیات و یا احادیث رو بررسی خواهیم کرد که در اون هم
نیایش و هم ستایش با هم وجود داره. در این برنامه میخوایم سوره‌ای که به عنوان جامع ترین سوره در نیایش و ستایش الله متعال میتونیم اون رو بشناسیم، میخوایم بهش نگاهی بندازیم و اون سوره فاتحه هست. جامع ترین سوره در نیایش و ستایش. پروردگار متعال از طریق نبیش در حدیث قدسی میفرماید که قسمت الصلاة بینی و بین عبدی نصفین، من نماز رو بین خودم و بین بنده ام به دو قسمت تقسیم کردم. ولعبدی ما سأل، و برای بنده من اون چه که بخواد رو میدم. یعنی در این ستایش پروردگار هست و نیایش هست، نیاز مخلوق هست و مقام خالق. جایگاه خالق هستی هست و موقعیت مخلوقی که باید در درگاه این خالق هستی عبودیت و اطاعت رو به گردن بگیره. قال الله تعالی، الله متعال میفرماید که فاذا قال العبد، بنده من وقتی گفت الحمد لله رب العالمین، وقتی بنده من گفت الحمد لله رب العالمین، حمد مخصوص پروردگار این عالم هست. کمال صفات، حمد معنای فقط شکر نیست، حمد معنای کمال صفات جلال و جمال اختصاص به رب ذوالجلال داره. هر صفت نیکی که ما داریم رو از اون گرفتیم و همه ما محصور و محدود هستیم در داشته ها. منبع هستی او هست و هر چی ما داریم از او داریم، کمال از او هست. و هنگامی که اینو میگیم الله متعال میگه که بنده من رو ستایش کرد، حمدنی عبدی، من رو ستود. وقتی گفت الحمدلله من رو ستود، به خوبی یاد کرد، اعتراف به مقام و حقیقت وجودی من کرد. و اذ قال الرحمن الرحیم، وقتی که میگه بنده من در وصف من میگه، در ستایش من میگه الرحمن هستی، رحیم هستی، رحمت تو وسعتش در دنیا و آخرت فراگیر هست، بی حد و مرز هست، بی حساب و کتاب هست. فقط انسانی میخواد که دروازه رحمت تو رو بکوبه، نیازی به وساطت و نیازی به سفارش و نیازی به کسی که در بین میان جگری بکنه نیست. وسعت رحمتک که کل شیء. در این حالت میگه الله متعال اثنا علی عبدی، بنده من باز هم مرا ستود، به خوبی یاد کرد. ثنا یعنی به خوبی یاد کردن، حمد یعنی به کمال پروردگار رو یاد کردن و همه اینها ستایش هست. هم حمد ستایش هست و هم ثنا ستایش هست. و اذ قال مالک یوم الدین، وقتی گفت که بنده من گفت که مالک روز قیامت هست الله متعال، حاکمیت روز پاداش در اختیار او هست، هیچ احدی در اون روز با اوش مشارکت نداره. لله شفاعت جمیعا، حاکمیت از او هست، هیچ احدی در او تأثیر گذار نیست که او تغییر بده. شفاعت خاص به الله هست، یعنی که تأثیری در حکم او کسی نمیتونه داشته باشه. میگه لمن الملک اليوم، هیچ کسی نیست بگه که کسی دخیل هست، جانشین هست، همیار هست، وزیر هست. خود الله متعال در اون روز میگه لله الواحد القهار، مال الله یکتاه
حاکم مطلق هست. قال مجدنی عبدی، من رو بنده من به بزرگی یاد کرد. باز هم ستایش الله متعال است. یاد الله متعال آنطوری که شایسته او هست. مالک یوم الدین ستایش الله هست. الحمدلله رب العالمین ستایش الله هست. الرحمن الرحیم ستایش الله هست. اون رو می ستاییم آنطوری که شایسته او هست، با الفاظی که تعبیر حقیقی این مقام رو میکنه. و قال مرة فوض الی عبدی، به من سپرد. فاذا قال ایاک نعبد و ایاک نستعین، هرگاه که گفت فقط تو رو پرستش میکنم و از تو کمک میخوام، نیاز خودم رو فقط بر تو عرضه میکنم، فقر و نیازمندی خودم رو فقط به تو ارجاع میدم، اطاعت و عبادت مطلق تو رو میکنم، در اینجا الله متعال میگه که هذا بینی و بین عبدی، این هست رابطه ای که بین من و بین بنده من وجود داره. رابطه عبودیت. ستایش الله متعال به طور طبیعی در پی اون عبودیت و اطاعت مطلق رب ذوالجلال میاد و در ضمن عبودیت الله متعال عرض نیاز میاد، بندگی و بردگی رو اظهار میکنه که به اون وابسته است. بدون کمک او نمیتونه وجود داشته باشه. ایاک نعبد و ایاک نستعین. در هر زمینه اطاعت تو رو میکنم و عبادت تو رو میکنم و از تو هم در هر زمینه کمک میخوام، خصوصا در اطاعت و عبادتت، که بتونم به درستی انجام وظیفه کنم. ولی عبدی ما سأل، الان بنده من هر چی میخواد بپرسه، ولی الله متعال به بندهش آموزش میده که چی میخوای تو بنده من. اون اللهی که خالق هست، ما رو آفریده، نیازهای حقیقی ما رو هم به درستی اون میدونه. نیازهای ما رو او برآورده کرده. این اکسیژنی که ما ازش مصرف میکنیم، مواد غذایی که در این کره خاکی گذاشته، ویتامین های مختلفی که در انواع مختلف میوه ها قرار داده، امکانات مختلفی که ما از خورشید بگیریم تا خاک ازش داریم استفاده میکنیم، از تاریکی تا روشنی استفاده میکنیم، همه این نعمت ها رو الله متعال به ما داده. همه این نیازها رو که ما در درون داریم رو الله متعال برامون مهیا کرده. در نتیجه نیاز مبرم ما رو در هر زمینه اون میدونه و مهمترین نیاز ما که باید دغدغه زندگی ما باشه رو هم به ما آموزش میده. در نتیجه جامعترین دعاها و نیایش ها همون دعاها و نیایش هایی هست که در کتاب و سنت و در قرآن اومده، چون مسترش رب العالمینی هست که ما رو میشناسه و ما رو آفریده. جامعترین نیازمون چی هست؟ مهمترین نیازمون که به ما آموزش داره الله متعال که در این سوره به ما میگه بگو اهدنا الصراط المستقیم، من رو به راه راست راهنمود کن. راه راست رو توفیق عمل به من بده. راهنمایی هم یکی راهنمایی ارشاد هست، یکی توفیق هست. ارشاد همه انسان ها خیلی از حقایق رو میدونن ولی توفیق به دست نمیارن. خیلی از انسان ها توحید رو میشناسن ولی عمل به توحید کردن براشون دشوار هست. خیلی از انسان ها پیامبر رو شناختن ولی نتونستن ایمان بیارن. توفیق هدایت ما بده. هدایت رو
مسیر راست رو برامون میسر کن. اون مسیر راست چه مسیری هست؟ صراط الذین انعمت علیهم، اون راه راست و مستقیمی که ما رو به هدف برسونه، به سعادت و خوشبختی برسونه. اون مسیری که افرادی رفتن و براشون تو نعمت رو میسر و کردی. انعم الله علیهم من النبیین و الصدیقین و الصالحین و الشهداء، اونایی که در این راه با شناخت، با فهم، با درک و با ایمان مسیر سعادت و خوشبختی رو طی کردند. کتاب بهشون رسید و بهش عمل کردند. نبی براشون معرفی شد و از نبی خودشون پیروی کردند. غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. در تاریخ امتهای زیادی بودند که براشون هدایت اومد ولی نافرمانی کردند. بهشون عقل و خرد داده شد، ازش بهره نگرفتند. آگاهی کسب کردند ولی بر اساس آگاهی زندگی نکردند. همه میدونند ضرر و زیان خودشون رو در چی هست، در چی نیست، ولی افراد کمی هستند که در قبال دانش و علم خودشون پای بند میشن و عمل رو بر اساس اون پیش میگیرن. همه اونایی که سیگار مصرف میکنن میدونن که سیگار براشون ضرر داره و سرطانزا هست، ولی که افراد کمی هستن که از این عمل زشت دوری میکنند. همه امروز میدونن در سایه علم جدید که شراب و خمر زیانهای متعددی رو داره، ولی افراد کمی هستند که بر اساس این دانش و علم خودشون دست از نوشیدن این نوشیدنی مضر برمیدارن. هدایت الهی هم اینطوری هست. افراد زیادی هستن که میدونن سنت چی هست، میدونن که حقیقت چی هست، ولی بهش توفیق عمل پیدا نمی کنن. ولا الضالین. و افراد دیگه هم هستن که با جهل و ناآگاهی مسیر طی میکنن. از الله متعال میخواهیم که در سایه این هدایت و راهنمود خودش به ما توفیق عمل بده و خرد و آگاهی ما رو در ارتباط با هدایت خودش بیشتر بکنه. تا برنامه دیگر، الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.